مادران و بانوان و دختران عزیز، در نخستین روزهای فصل زیبای بهار، یعنی ایام نور و صفا و گرمی و بیداری طبیعت، جشن فرخنده روز مادر فرا می رسد. همه شما مادران مهربان و بانوان ارجمند را به این مناسبت صمیمانه تبریک گفته و هر یکی شما پیش از همه سلامتی، خوشبختی و تمام خوشی‌های زندگی را آرزو می‌نمایم. مادر یگانه موجودی است که انسان می‌آفرد، با او حیات می‌بخشد، او را در آغوش گرم و پرمهر خود می‌پرورد. اولین سخنها و گذاشتن نخستین قدمها را به طفلش یاد می‌دهد. فرزند خویش را با هزار نیت و آرزوهای نیک به وایه می‌رساند. یعنی در ضمیر فرزند تربیت کردن احساس صداقت و صمیمیت، نیکی و نکوکاری، خیر و سخاوت و تشکل معنوی نسل‌ها نتیجه زحمت شبانه روزی مادران مشفق و غمخوار و مونس و مهربان می باشد. مادر شخصی است که شب و روز به خاطر راحت و آسایش طفلش زحمت می کشد و نمیگذارد که فرزند او رنج و آزار بیند. وی همیشه در تلاش است که فرزندش سالم و بردم به کمال رسد، صاحب آداب و معرفت، علم و دانش و کسب و هنر گردد و در آینده به جامعه خدمت شایسته نماید. یعنی در شعور نسل نورس تشکل دادن احساس محبت به دانش و معرفت، آداب و اخلاق، ننگ و ناموس و وطن دوستی و زحمت کشی قبل از همه خدمت مادر می باشد. محض به همین خاطر هر یک فرد مادر را مثل جان خود و همچون زینت و صفای زندگی دوست می دارد، عزیز می شمارد و حرمت و احترامش را به جا می آورد. مادر در حقیقت سزاوار همه گونه قدرشناسی و دوستداری می باشد، زیرا او مهربانترین انسان برای هر یک شخص به شمار می رود. می خواهم با افتخار اظهار نمایم که مادران و زنان و بانوان کشور عزیز ما با رفتار نیک، اندیشه سالم و مهارت و کاردانی خود در آبادی و پیشرفت تاجیکستان محبوبمان سهمی بزرگ دارند. آنها امروز در همه ساحه‌های حیات جامعه و دولت صافدلانه کار و فعالیت دارند و با زحمت بنیادکارانه و تشبث‌های سازنده‌شان برای رشد دولت صاحب استقلالمان سعی و تلاش می‌کنند. نقش زنان و مادران در پایداری و استواری عائله و فراهم آوردن فضای آرام و سالم در خانواده بسیار مهم میباشد. باور دارم که بانوان و زنان ارجمند ما من بعد نیز این رسالت مقدس خود را با صبر و تحمل خاص مادران تاجیک اجرا کرده برای تربیت درست فرزندان و حیات مستقلانه آماده کردن آنها، حفظ گرمی و برکت خانواده و مستحکم گردیدن آن و بلند برداشتن مقام عائله در حیات دولت و جامعه سعی و کوشش میکنند. ملت صاحب فرهنگ و تمدن ساز تاجیک در طول عصرهای زیاد
دایر به آداب عائله‌داری، مناسبت‌های خانوادگی و تعلیم و تربیت فرزند سنت و معیارهای ایجاد کرده است که آنها محض توسط زنان و مادران ارجمند ما برای نسل‌های امروز و فردا نیز چون مکتب بهترین زندگی خدمت می‌کنند. با این معنی زنان و مادران ما نگاه دارنده و دوام دهنده بهترین عنعنه‌ها و آیین‌های اصیل و دیرینه خلقمان، خصوصاً در تربیت کردن و به کمال رسانیدن فرزندان با آداب و صاحب معرفت و وطن دوست و دلیر می باشد. در زمان صاحب استقلالی بانوان تاجیک با تشبس‌های خود ثابت نمودند که می توانند در جاده صاحبکاری نیز موفق باشند. سهم زنان و بانوان صاحبکار علاوه به ساحه‌های صنعت و کشاورزی در احیا نمودن و ترقی دادن هنرهای مردمی و با همین راه مهیا کردن جایهای کاری برای بانوان خانشین بسا ارزشمند و نظررس می باشد. یکی از هدفهای اساسی سال رشد سیاحی و هنرهای مردمی اعلان کردن سال 2018 و سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی اعلان نمودن سالهای 2019-2021 محض به شغل فرا گرفتن شماره هرچی بیشتری زنان و دختران می باشد. با عملی گردانیدن چنین اقدامات حکومت مملکت موقع زنان را در رشد ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی تحکیم بخشیده برای استفاده نیروی بنیادکارانه آنها زمینه استوار فراهم بسازد. با قرار حکومت تاجیکستان قبول گردیدن استراتژی ملی فعالگردانی نقش زنان در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2011-2020 جهت تهیه و تطبیق یک سلسله سندهای مهمی مربوط به بهداشت وضع اجتماعی و اقتصادی و معنوی زنان و بانوان زمینه واقعی گذاشت. در اساس سندهای ذکر شده یک سلسله اقدامات مهم در سمت بلند برداشتن مقام زن در جامعه، تامین نمودن اشتراک فعالانه آنها در اداره کنی دولت، از حساب دختران آماده کردن کادرهای زمان نو و باز هم بهتر گردانیدن صحتی مادر و کودک عملی گردانیده می شدند. یکی از غمخوری‌های دولت و حکومت برای دختران دهات و ناحیه‌های دوردست مقرر نمودن کوتای پرزیدنتی می باشد که توسط آن تا امروز هزاران نفر دختران مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی را ختم کرده حالا در ساحه‌های گوناگون حیات جامعه و دولت موفقانه کار و فعالیت دارند. در رابطه با این میخواهم تاکید نمایم که پدر و مادران نباید پیش راه تحصیل فرزندان را گیرند. برعکس کوشش نمایند که آنها تحصیل کرده صاحب معرفت و صاحب کسب و هنر شوند و در زندگی با مشکلات دچار نگردند. شما خوب می‌دانید که اگر بانوی خاندان باسواد باشد می‌تواند فرزندان خود را تربیت درست دهد، آنها را سالم و بردم و همچون شخصیت‌های صاحب معرفت به کمال رساند، یعنی عائله نمونوی برپا نماید. حکومت مملکت عملی گردیدن تدبیرهای را که در دایره برنامه‌های قبول شده دولتی پیش بینی شدند همه جانبه تأمین نموده
چنین سیاست را در آینده نیز ادامه خواهد داد. ضمناً خاطرنشان می‌سازم که جمهوری تاجیکستان از لحاظ فائز نمایندگی زنان و بانوان در مقامات شاخه‌های گوناگون حاکمیت در جهان یکی از جایهای نمایان را اشغال می‌کند. اطمینان دارم که زنان و بانوان صاحب معرفت و با ننگ و ناموس تاجیک و شکرانه آزادی و صاحب اختیاری دولتمان و فضای آرام و آسوده کشورمان با استفاده از شرایط و امکانیت‌های مهیا کرده حکومت مملکت برای پیشرفت وطن محبوبمان صادقانه و باز هم بیشتر زحمت بکشند. به خاطر تربیت نسل‌های آینده ساز ملت سعی و تلاش بیشتر می‌کنند. در چارچوبه قانون‌های ملی امان درباره تنظیم عنعنه و جشن و مراسم در جمهوری تاجیکستان و درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند عمل کرده جهت بهتر شدن نیکوحوالی و شرایط زندگی خانواده‌های خود سهم مادرانه‌شان را می‌گذارند. مادران و بانوان محترم، ماه مارس با جشن شما آغاز گردیده. با یکی از جشن‌های باستانی ما نوروز یعنی سال نو اجدادی امان ادامه می‌یابد. این ایام بهترین روزهای میباشند که شما خرسندی کنید. لباسهای زیبای ملی چکن و اطلس و ادرس را ببر کرده آنها را تبلیغ و عاموی گردانید. با تازگی و آبادی خانه و کاشانه بیشتر مشهور شوید و هنر کدبانوهای ملت قدیمه و فرهنگی امان را باز هم گسترش بخشید. ما مردان وظیفه داریم که همیشه به قدر رنج‌های کشیده مادران، زحمت و خدمت‌های زنان و دختران خود و امید و انتظارهای آنها رسیم. ما نباید فراموش کنیم که از پیغمبران سر کرده تمام نابغه و علامه‌های بشر از دامان پاک مادر به دنیا آمدند و در آغوش گرم او بزرگ شدند. ما در عصر 21 زمان پیشرفت علم و تکنیک و دستاوردهای بی‌سابقه عقل انسانی زندگی داریم. از این لحاظ باید از احساسات خشونت آمیز و تفکر عقیم مانده خرافاتی آزاد باشیم. شأن و شرف و حیثیت زنان و دختران را احتیاط و احترام کنیم. با آنها یعنی بانوان و دختران با نظر نیک و با عزت و حرمت مناسبت نماییم. ما باید دائم در یاد داشته باشیم که پروریده مادری با عفت و صاحب معرفت تاجیک و نماینده یکی از ملت‌های کهن بنیاد و تمدن‌ساز دنیا می باشد. با استفاده از فرصت خاطرنشان می نمایم که نگاهبین و پرستاری مادر و پدر در پیرانسالی نیز قرض فرزندی و وظیفه جوانمردی ما می باشد. زیرا ثواب پرستاری والدین و برکت دعای آنها در دین مبین اسلام با حج اکبر برابر دانسته شده است. با ابراز بهترین نیت‌های نیک همه شما مادران و بانوان ارجمند و خواهران و فرزندان عزیز را بار دیگر به افتخار جشن فرخنده روز مادر تبریک میگویم و به هر یکی شما تنی صحت، اقبال بلند و در خاندانتان آسایش و آرامی و خوشبختی و فیض و برکت آرزو می نمایم.
جشن مبارک باشد مادران مهربان، بانوان گرامی، خواهران ارجمند و فرزندان عزیز.